سلام، سمیرا جنت دوست هستم از پانیز و قرار امروز یه پیراشکی فوق‌العاده خوشمزه با اسفناج درست کنیم که البته خمیرش قرار سبز باشه، یعنی اسفناج قراره بره توی خمیرش و مواد داخلیش هم که مثل پیراشکی معمولی با هر چیزی که دوست داشته میتونیم پر کنیم. برای درست کردن خمیرش اول کره یا روغن هیچ فرق نمیکنه، طبیعتاً با کره وقتی درست میشه خوشمزه تره. کره رو حتما بذارین تو دمای محیط کاملا نرم شه. بعد بهش نمک اضافه میکنیم، یک کوچولو فلفل، بعد پوره اسفناج رو قشنگ بخار پزش کنین یا آب پزش کنین. بعد از اون کاملا بعد از اینکه پورش کردین، بعد از سرد شدن کامل که آب نندازه، بریزین داخل موادتون. بهتره که هم از برگای اسفناج استفاده کنین هم از ساقش، به خاطر اینکه ما این دفعه توی خمیرمون میخوایم طعم اسفناج هم داشته باشیم، خوشمزه میکنه خمیرمون رو. بعد میایم 3 تا تخم مرغ لازم داریم، تخم مرغ هم اضافه میکنیم. تخم مرغ رو طبق معمول همیشه اول تستش میکنم که از سلامتش مطمئن باشم که تازه است. بعد همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. ببینید رنگ اسفناج هم خوش رنگه هم خوشمزه، ولی میتونید شما به جای اسفناج از جعفری و گشنیز پخته شده و پوره شده هم استفاده کنید. جعفری و گشنیز با هم مخلوط بشه عطر فوق‌العاده‌ای هم پیدا میکنه. اصلا میتونین حتی از جعفری، گشنیز، اسفناج هر سه تا از هر سه سبزیجات به اندازه نصف لیوان سبزیجات پوره شده میخوایم پخته و پوره شده از اینا استفاده کنید. مواد رو مخلوط میکنم تا بعد آرد و پکین پودر رو به تدریج به مواد اضافه کنم. خب توی این مرحله میتونین از همزن برقی هم استفاده کنین، از مفتول هم استفاده کنین، با دستتون هم میتونین مخلوطش کنین. آرد و پکین پودر رو با هم مخلوط میکنم و به موادم اضافه میکنم. ببینید همین الان مخلوط شد، رنگ خمیر رو ببینید چقدر فوق العاده است. میتونین بذارین توی همزناتون هم همزنتون اصلا این کار رو براتون انجام بده. بقیه آردم به تدریج اضافه میکنم. یه خمیر سبز فوق العاده خوش رنگ به دست میاد که قراره پیراشکیامونو با این خمیر درست کنیم. خمیره اینقدر خوشاب و رنگه، شما میتونین باهاش پیراشکی مرغ درست کنین، پیراشکی ماهی درست کنین، میتونین حتی به شکل کروسان بپیچین. خیلی استفاده از این خمیر میتونین بکنین. آرد رو به تدریج اضافه میکنم تا یه خمیر نرم و لطیف به دست بیاد، ولی در عین حال کاملا چسبندگیش گرفته بشه. آردی هم که استفاده میکنیم بهتره که از نوع آرد فانتزی باشه. بهتره تو سراغ آردای نولی که مخصوص شیرینی پزی و کیک پزی خیلی نرین. از تمام آردای 3-0 میتونین استفاده کنین. منظورم اینه که دنبال آردای 4-0 و خیلی لطیف برای این خمیر نگردین. ببینید همیشه چسبندگی خمیر رو با دستی که داخل خمیر فرو نرفته تست کنین. خمیرتون رو با آرد اضافی خشکش نکنین. الان این خمیریه که اندازه 1-2 قاشق دیگه بهش آرد اضافه بشه آماده است. خمیر رو میذارم روی سطح کارم، یه خورده زیر خمیرم آرد میپاشم. لطافت خمیر رو احساس کنم بین دستم. کاملا چسبندگیش رو میگیرم، ولی چون با پکین پودر داره درست میشه خیلی آرد مازادم بهش اضافه نمیکنم، چون یه خمیر تقریبا فوری محسوب میشه و خیلی سریع آماده میشه. چسبندگی خمیر رو گرفتم. خمیرم رو
روش رو میپوشونم، یا با یه پارچه مرطوب روش رو بپوشونین یا با پلاستیک، هیچ فرقی نمیکنه. میذارم داخل یه کاسه تمیز، روش رو میپوشونم تا خمیرم به مدت 1 ساعت استراحت کنه. البته چون پکین پودر داره، بعد نیم ساعت هم اگر عجله داشتین میتونین از خمیرتون استفاده کنین. خب همینطور که خمیر رو گذاشتیم استراحت کنه، موادمون هم آماده میکنم، به خاطر اینکه مواد باید آماده شه و کاملا سرد شه وقتی میخواد بین خمیرمون بریم و فرمش بدیم. تا زمانی که خمیر استراحتش تکمیل میشه اینم آماده میشه و سرد میشه. بعد شروع میکنیم به پیراشکی ها رو به آماده سازی. اول پیاز نگینی خورد شده رو داخل یه مقدار روغن، حالا میتونه روغنتون روغن زیتون باشه، میتونه کره باشه، پیاز رو تفت میدم تا پیازم یه کوچولو طلایی بشه، ولی خیلی بیش از حد سرخ و طلاییش نکنید. بعد پیاز که یه مقدار رنگش عوض شد، تابه رو از روی حرارت ور میدارم و گوشت چرخ کرده رو بهش اضافه میکنم. گوشت رو که اضافه کردم بیرون از حرارت، یعنی زیر تابتون کاملا باید خاموش باشه. گوشت رو که اضافه کردم کاملا گوشت رو با پیاز مخلوط میکنم، نمکش رو اضافه میکنم، فلفلش رو اضافه میکنم، هر ادویه‌ای دوست داشتین اضافه کنین. بعد از اون میتونین گوشت رو دوباره بذارین روی حرارت. خاموش میکنم زیر پیازو. ببینین زیر شعلم کاملا خاموشه. گوشت و پیاز رو کاملا با هم مخلوطش میکنم. حتی اگر حجم گوشت زیاد بود هیچ اشکالی نداره که داخلش یه مقدار آب بریزین. ببینیم کاملا زیرش خاموشه، کاملا گذاشتم بیرون از حرارت. حتی میتونین از رو شعله وردارین که خیالتون راحت شه. بعد گوشت و نمکش رو اضافه کردم، فلفلش رو اضافه کردم و مواد رو ببینین کاملا به این شکل، نه اینکه فقط الکی همینجوری تفتش بدین. کاملا پیاز رو به این حالت به خورد گوشت بدین. بذارین گوشته کاملا طعمش با پیاز ادغام شه و خوشمزه شه، روی زخم گوشت گرفته شه. خب الان سیرم اضافه میکنم. اگر دوست داشتین از پیراشکیتون بوی سیر خیلی کامل مشخص شه، در اون صورت بهتون پیشنهاد میدم که حتما سیر رو لحظه آخر اضافه کنین، بذارین عطرش داخلش بمونه. خب الان با خیال راحت مواد به خورد گوشت رفت. زیرش رو روشن میکنم تا گوشتم پخته بشه. گوشت رنگش که عوض شد میتونین از روی حرارت وردارین، کاملا پخته شده و خوشمزه پخته شده. ببینین اگر شما پیاز رو از رو حرارت ور ندارین، گوشت رو اضافه کنین بهش، قبل از اینکه بخواین اینو هم بزنین گوشتتون جمع میشه، بدون اینکه طعم پیاز رو بگیره، طعم نمک رو بگیره، طعم فلفل رو بگیره، جمع میشه، گلوله میشه و همون گوشتیه که حتی باهاش بخوام ماکارونی هم درست کنین، بچه‌ها که اینقدر ماکارونی دوست دارن حتما اون قسمت گوشت رو جدا میکنن. رنگ گوشت عوض شد، خیلی بیش از حدم تیرش نمیکنم، باید خوشاب و رنگ باشه گوشت. ببینین از روی حرارت ورداشتم. الان توی این مرحله جعفری خورد شده و فلفل دلمه خورد شده رو اضافه میکنم. فلفل دلمه تو میتونه فلفل دلمه قرمز باشه، میتونه فلفل دلمه سبز باشه، هیچ فرق نمیکنه، ولی بهتره که بعد از اینکه از رو حرارت برداشتین اضافه کنین که خیلی بیش از حد پخته نشه. هرچی سبزیجاتمون خامتر بمونن موادمون خوشمزه تره. خب نصف خمیر رو جدا کردم و خمیر رو روی سطح آرد پاشیده شده باز میکنم به ضخامت حدوداً 3 الی 4 میلیمتر. موادم هم کاملا سرد شده. خمیره انقدر خوشاب و رنگ و لطیفه، فوق‌العاده است، هم خوشاب و رنگ و هم بی نهایت لطیف. خب یه سینی هم زیر دستم میذارم. خمیرا رو با یه کاتر، قطر کاترمون 10-12 هست، این کاتر اولیه خیلی مهم نیست،
قالبش رو میزنم، از مواد میذارم داخلش، میپیچم خمیر رو و بعد با یه کاتر کوچیکتر کوچیکش میکنم. اگر دوست داشتین تو مواد میانیتون فلفل بیشترم بریزین بذارین، قشنگ مثل یه سمبوسه کاملا تند و خوشمزه بشه. حتی اگر پنیر خورم هستین، پنیر دوست دارین، داخلش میتونین پنیر گودا یا موزارلا هم بریزین. ببینید خمیر رو بستم، میام از یه گوشه خمیر رو شروع میکنم مثل قطاب به پیچیدن. بعد میذارم داخل سینی چرب نشده به این شکل. حالا میخوام یه مدل دیگه هم درست کنم برای اونایی که ممکنه پیچیدن پیراشکی مقدار براشون سخت باشه. هرچی بیشتر پیراشکیاتون رو پر کنین از مواد، همینقدر خوشمزه تر و بهتر میشه. بعد از اینکه به این حالت در اومد، با یک کاتر کوچیکتر که لبه‌هاش دالبر داره، منتها کاتر رو طوری بزنین که خود پیراشکیتون رو مواد گوشتیش بیرون نزنه. این فقط منظمش کردم اطرافش رو به این حالت. یه مدل دیگه که اونم باز مدل راحتیه، اگر پیچیدن رو دوست ندارین یا بلد نیستین یا عجله دارین، مطمئن شدیم بسته شده، میذاریم داخل خود سینی. به این حالت فرم میدیم. خب پیراشکیامون قشنگ پیچیده شد، چیدم داخل سینی. سینیمون هم احتیاج به چرب کردن نداشت، رفت داخل فری که از یک ربع قبل روی 350 درجه فارنهایت یا 180 درجه سانتیگراد روشن و گرم شده بود. اگر فرتون فر گازی بود حتما سینی لابی کف فر بمونه، فر برقی احتیاج نداره. و به هیچ عنوان فراموش نکنین که اگر فرتون خواستین فنش رو روشن کنین 20 الی 30 درجه بیاریم پایین تر. نباید بذاریم پیراشکیتون داخل فر خیلی تغییر رنگ بده، حواستون حتما بهش باشه که کاملا رنگ سبزش حفظ بشه. پیراشکی بعد از اینکه پخته شد، شما میتونین پیراشکی ها رو داخل یه ظرف دردار بذارین و هر موقع که خواستین سروش کنین توی ظرف بچینین، بره داخل میکروویو دوباره گرم شه، به خاطر اینکه گرمش خوشمزه تر از سردشه و قابلیت نگهداری داره داخل ظرف دردار، حتی داخل فریزر به مدت 1 هفته، توی یخچال به مدت 24 ساعت و هر موقع که دوست داشتین میتونین به همراه عزیزانتون نوش جون کنین.